اگر یک کسی اول وقت ظهر تو شهرش بود و نماز نخوند، آخر وقت تو سفر بود و نماز نخوند، قضا شد، باید نمازش را 4 رکعتی قضا کنه تمام یا 2 رکعتی مثل آخر وقت. مشهور گفتن تا به بعضی روایات که طبق آخر وقت قضا کنه. اگه آخر وقت تو شهرش بود قضا تمام بکنه، اگه آخر وقت تو سفر بود قصر قضا کنه. بعضی هم احتیاط کردن که جمع کنه، اما غالبا فرمودن که برداشت منم همینه، قضا طبق آخر وقته. اگه آخر وقت تو شهرش بود تمام قضا کنه، اگه آخر وقت تو سفر بود قصر قضا کنه.